بر درد منی درمون و طبیب تنها شدی ای آقای غریب، سوزونده منو بی هم نفسی، من منتظرم از را برسی، میام و توی روزه میشینم، شاید که تو رو اینجا ببینم، برای دیدنت خدا کنم، تو رو میونه ندبه ها صدا کنم، باید برا ظهور تو دعا کنم، باید برا ظهور تو دعا کنم. آقا ساله، آقا ساله